چیزی که عیان است چه حاجت به بیان است. با ما همراه باشید با زیباترین هدیه تاریخ به رهبری که زیباترین سیرت رو داره. گزارشی از هدیه بازیگر نابغه ایرانی ایمان خورشیدی به رهبر معظم انقلاب در روز تولدشون. امنیت عمومی، انضباط اجتماعی، رسانه ملی و سینما. ای جان و ای جانان من، ای عشق جاویدان من. ما هم راه طولانی در پیش داریم، ما هم کارهای بزرگی در پیش داریم، احتیاج به توصیه امام داریم. امام به ما چه توصیه‌ای میکنه؟ یقیناً بزرگترین توصیه امام ادامه راه اوست، نگهبانی از میراث اوست. این بزرگترین توصیه امام بزرگوار ماست. ما باید همون سه تحولی را که امام ایجاد کرد در داخل کشور، در سطح امت، در سطح جهان تعقیب کنیم، دنبال کنیم، حفظ کنیم. این هدف، دنبال کردن این هدف امروز البته اقتضاعاتی داره که با اقتضاعات زمان امام فرق میکنه، اینو میدانیم. مسلماً در دوران هوش مصنوعی و کوانتوم و اینترنت و امثال این پیشرفت‌های علمی نمی شود با همون شیوه های 40 سال قبل، دوران تلفن های کذایی و ضبط صوت های کذایی، با اون ابزارها نمیشه امروز کار کرد. امروز ابزارها بایستی متناسب با زمان انتخاب بشه برای پیشرفت این هدف. این تردیدی در این نیست، ابزارها تغییر پیدا میکنه، اما اون چه تغییر پیدا نمی کند جبهه بندی هاست. جبهه بندی ها عوض نشده است، تغییر پیدا نکرده است و تغییر پیدا نخواهد کرد. هدف ها تغییر پیدا نمیکنه، جبهه بندی ها تغییر پیدا نمیکنه. جبهه دشمن، جبهه استکبار، جبهه زورگویی، جبهه صهیونیسم و قدرتمندان زورگو و متجاوز عالم امروز هم مثل دیروز در مقابل ملت ایران صف کشیدند. البته امروز تفاوتی که در این جبهه بندی ایجاد شده این است که ملت ایران قوی‌تر شده، اون را ضعیف‌تر شدن، ولی جبهه بندی همون جبهه بندی است. اون چه که میتوانه مثل دره خطرناکی در مقابل حرکت ما بروز بکنه این است که ما این دشمنی رو فراموش کنیم، این جبهه بندی رو فراموش کنیم. هر وقت فراموش کردیم ضربه خوردیم.